اعتیاد چیست؟ آیا هر کسی که مواد مخدر مصرف کرد بهش میگیم معتاد؟ کنترل کردن و یا قطع کردن مواد مخدر چیزیه که تمام معتادا رو باهاش درگیر هستن و نمیتونن. دقیقاً این همون چرخه معیوبیه که معتاد مصرف کننده توش گیر میافته. اصطلاحاً دوران طلاییه. یعنی زمانی که من اصلا به چیزی فکر نمی‌کنم. آره دقیقاً. ولی مرحله سوم دیگه مرحله‌ایه که کاملاً تخریب مواد مخدر اتفاق میفته. اون چیزی که جرقه میزنه، حالا بخوایم یک کوچولو علمی‌تر صحبت کنیم، ترشح ماده دوپامین توی مغز هست. یه چیزی توی کله من هی میگه مصرف کن مصرف کن مصرف کن. اگر روز اول با اولین مصرف 100 واحد دوپامین ترشح شده توی مغز من، هر باری که مصرف میکنم این میزان کمتر و کمتر میشه. اینجاست که راه خیابون رو در پیش میره. دقیقاً. وقتی که معتاد قطع مصرف میکنه تمام اینا دهن باز میکنه. خیلی از این ناهنجاریایی که داریم ازش صحبت میکنیم دهن باز میکنه. اساسا ما چیزی به نام کنترل داریم تو مصرف مواد. ما میتونیم کنترل شده مواد مصرف کنیم. معتاد بهتر از هر کسی قطع مصرف رو بلده. مهم ماندن در قطع مصرفه. بیماری اعتیاد یعنی عدم تعادل، بیماری اعتیاد یعنی نمیدونم افراط، همه اینا درست. ولی واقعیت اینه که بیماری اعتیاد یعنی عدم آگاهی. تو دنیای امروزمون به هر سمتی که نگاه میکنیم غیر ممکنه که معتادی رو نبینیم، مقوله در ارتباط با اعتیاد نبینیم، مقوله راجع به اعتیاد نخونیم، فیلمی راجع به معتاد نبینیم. رو به هر طرف که بیاریم به هر حال یک چیزی در ارتباط با اعتیاد، بیماری اعتیاد، آدم‌های معتاد، مواد مخدر، مواد مصرفی حتما می‌بینیم تو اطراف خودمون. بعد سوالی که پیش میاد اینه که واقعاً چرا بعضی‌ها معتاد میشن؟ برای چی معتاد میشن؟ چه اتفاقی میفته در وجود یه شخصی که میره و گرایش پیدا میکنه به سمت اعتیاد و مواد مخدر مصرف میکنه و چرا بعدش نمیتونه ترک بکنه؟ چرا نمیاد بیرون؟ یا چرا بعضیا میتونن ترک بکنن، بعضیا نمیتونن ترک بکنن؟ این روندیه که به هر حال توی جامعه مشاهدش هستیم و داریم میبینیم. سوالی که برای من شخصا مطرحه و اساسا یه چالشه برام اینه که اعتیاد چیست؟ باید ببینیم که اصلا این موضوع اعتیاد چی هست و از اون طرف آیا هر کسی که مواد مخدر مصرف کرد بهش میگیم معتاد؟ یه سوالی که خیلی حائز اهمیت اینه که خب حالا بعد از اینکه ما تعریف کردیم اعتیاد چیست، حالا معتاد کیست؟ ببینیم که جریان افراد مصرف کننده که تحت عنوان معتاد توی جامعه ازشون یاد میکنن جریانشون چی هست و یه خورده راجع به این دوتا سوال صحبت بکنیم. برای اینکه جواب این چالش هم رو پیدا بکنم مراجعه کردم به کتاب پایه انجمن‌های 12 قدمی. کتابی که من باور دارم خط به خط و کلمه به کلمش خونبهای معتادینیه که جون خودشون رو توی این راه از دست دادن. تعارف نداریم، هزاران نفر هستن که الان زیر خربارها خاک خوابیدن و شاید اگر هر کدوم از اون عزیزان 2 تا خط از این کتاب رو میدونستن، میفهمیدن، درک میکردن، امروز سرنوشتشون چیز دیگه ای بود. من دعوت کردم از دوست عزیزم رامین تشریف بیاره توی استودیو. با توجه به اینکه این کتاب منبع و مرجع هست، من از روی کتاب میخونم و دوستم رامین توضیحاتشو میده. رامین جان سلام، خیلی خوش اومدید. سلام مسعود جان، خیلی خوشحالم که در خدمتتون هستم. خیلی ساده میتونی برام تعریف کنی که قبل از اینکه بریم سراغ در واقع کتاب، اینکه معتاد کیه، اعتیاد چیه؟ ببین مسعود جان، در واقع بحث اعتیاد و بحث معتاد بحث وسیعیه. اگه بخوام خیلی کوتاه در موردش یه تعریفی داشته باشم در رابطه با معتاد یا کلمه معتاد، باید بگم که معتاد زن یا مردیه که نتونه مصرف مواد مخدرش رو کنترل بکنه. در واقع کنترل کردن و یا قطع کردن مواد مخدر چیزیه که تمام معتادا رو باهاش درگیر هستن و نمیتونن و یکی از نشونه‌های مهمش اینه. اتفاقا توی کتاب پایه هم اینو عنوان کرده. اگر اشکال نداره من یه پاراگراف از این رو بخونم و روش با هم دیگه صحبت بکنیم. میگه که زمانی تمام زندگی و فکر و ذکر ما به نوعی در مواد مخدر خلاصه شده بود. ما همیشه یا مشغول گرفتن و مصرف کردن آن بودیم و یا به دنبال راه تهیه‌اش میگشتیم. ما زندگی میکردیم که مصرف کنیم و مصرف میکردیم که زندگی کنیم. بعد اینجا میاد همون تعریف شما رو میگه خیلی ساده: معتاد زن یا مردی است که زندگیش را مواد مخدر کنترل کند. ما کسانی هستیم که در چنگال یک بیماری مزمن و پیشرونده گرفتاری و همیشه عاقبتی چون زندان
تیمارستان و مرگ در انتظار من است. دقیقاً توصیفی راجع به این پاراگراف بده. دقیقاً این همون چرخه معیوبیه که معتاد مصرف کننده توش گیر میفته به اثر مصرف مواد مخدر و طی حالا زمانی که مصرف میکنه، بعد از یه مدتی که میگذره و توی اجبار به مصرف قرار میگیره، دقیقاً همین اتفاق میفته. یعنی اینکه زندگی میکنه که مصرف کنه، مصرف میکنه که دقیقاً زندگیش حول همین محور تهیه پول، تهیه جنس و مصرف مواد مخدر. یعنی صبح که از خواب بیدار میشه از کجا پول تهیه کنم، چه تمام جنس رو تهیه تفکرش. کنم، کجا برم بزنم. دقیقاً. از بعد اینکه زدم حالا بعد فکر کنم چیکار میخوام بکنم. دوباره روز از نو، روزی از نو و این چرخه. یه ذره چرخه. برگردیم به عقب‌تر امین جان. خب بالاخره یه نقطه شروعی داره دیگه. از اول که اینجوری نبوده که. قطعاً. میتونی برام تقسیم بندی کنی که از کجا شروع میشه که در نهایت به این نقطه میرسه؟ بخوام اگه یه توضیح کلی در رابطه با این موضوع بدم، چیزی که تجربه‌مه در واقع بگم، توضیح که من هر چی که میگم از تجربه خودم دارم در واقع صحبت میکنم. برنامه کاملا تجربیه. بخوام به 3 قسمت تقسیم میکنم این دوران مصرف رو در واقع. یکی اون اوایل مصرفی که من با مواد مخدر آشنا میشم و هنوز هیچ آثار و اون تخریبی که قرار اتفاق بیفته اتفاق نیفتاده. گل مصرف در واقع آره من دارم لذت میبرم، لذت‌های مواد مخدر رو دارم میبرم. اصطلاحاً دوران طلاییه، یعنی زمانی که من اصلا به چیزی فکر نمی‌کنم. آره دقیقاً. و یه تایمی بعد از این اتفاق میفته که من درگیر اجبار به مصرف میشم. دیگه کنترل مصرف کردن و یا مصرف نکردن دست من نیست. یعنی در واقع هیچ حق انتخابی ندارم. یعنی اجبار به مصرف میشم به این مفهوم که اگر نکشم حالم بده. دقیقاً. نمیتونم کار خودم رو انجام بدم. دقیقاً. مصرف میکنم که زندگی کنم و زندگی میکنم که مصرف یعنی به کنم. مرزی از ناتوانی میرسم که اگر مصرف نکنم مثل یک فرد ناتوان از انجام امورات زندگیم تا درمانده حدودی میشم، بعد میکشم که برم اون کارا رو انجام بدم. دقیقاً. این مرحله دومه. تا جایی که میتونم، بله. خب ولی مرحله سوم دیگه مرحله‌ایه که کاملا تخریب مواد مخدر اتفاق میفته. یعنی دیگه عملا من هیچ کاری نمیتونم بکنم، حتی از انجام کارهای روزانه زندگی خودم هم عاجزم. مثل خیلی کارا، مثل غذا خوردن، مثل حمام رفتن، مثل خیلی کارهای عادی و روزمره زندگیم یعنی عاجز حتی میشم. با مصرف مواد هم نمیتونم اون کارا رو انجام بدم. خیلی سخت میشه، خیلی سخت میشه. من گاهن شاید 2-3 روز غذا هم نخورم، گاهن شاید چه میدونم 2 ماه 40 روز حمام نرم. آره این غذا نخوردن، حموم نرفتن بیشتر توی مصرف ماده مخدر هروئین شکل میگیره. تا اونجایی که من میدونم اینکه غذا میخوره خمار میشه، حموم میره خمار میشه. از اون جهت میگی ممکنه 3 روز غذا نخورم نه. که از ترس خماری، یا اینکه نه مثلا نه ببین اصلا پول نداشته باشم، یا ماهیت اصلی مواد مخدر و مصرف مواد مخدر اینه. تو هر چقدر کمتر به چیزای دیگه بپردازی، به حاشیه بپردازی، خب طبیعتاً اون مصرفت موفقیت آمیزتره. آقا من سوالم اینه چرا طرف 3 روز غذا نمیخوره؟ نمیتونه. برای چی نتونه؟ خیلی وقتا از ترس خماریه، خیلی وقتا یکیش اینه. به خاطر اینه که اصلا معده‌اش جمع میشه، نمیتونه غذا بخوره. به لحاظ فیزیولوژی اصلا نمیتونه هضم بکنه. بیماری اعتیاد 3 جنبه داره: جنبه جسمی، روحی روانی و روحی. حالا اینجوری میگم که بتونیم این تقسیم بندی. اون بخشاش این هر 3 تا از این بخشایی که گفتم اینا همش تحت تاثیر مواد مخدر قرار میگیره. هر کدوم یه بازتابی داره، یه رفلکسی داره. بخش جسمیش دقیقاً همینی که داریم صحبت میکنیم، اینا رو همه رو تحت شعاع قرار میده. بخش روانیش برمیگرده به اون وسوسه‌ای که یا اون ویاری که من معتاد دارم و همش فکر میکنم که باید مصرف کنم. یه چیزی توی کله من هی میگه مصرف کن. و اون بخش روحی بیماری اعتیاد یا قسمت سومی که صحبت کردیم برمیگرده به خودمحوری معتاد. یعنی که با تمام اون داشته‌ها و دانسته‌ها و شنیده‌هایی که از اطرافیان که حالا تجربه دارن یا از سر دلسوزی هی توصیه میکنن که این کار رو ادامه نده، ولی در واقع اون اصلا توجهی نمیکنه و این کار رو پیش میبره. بخوام مستاقی بگم، خیلی اوقات دیدیم گوشه پارک مثلا دختر پسرای جوونی هستن که جمع شدن کلوب زدن،
حالا مثلا یه سیگاری میکشن یا گلی میزنن به حساب خودشون یا حالی میکنن. این میشه مرحله اول، دوران طلایی مصرف. مرحله دوم کسایی هستن که همچین یه ذره بفهمی نفهمی قیافه‌هاشون تابلو شده و اگر نکشه، اگر اون ماده مخدرشو مصرف نکنه، حالا به هر چیزی که اعتیاد داره، واقعا نمیتونه از خونه بیاد بیرون و به کارش برسه. مرحله سومم، خب من اینجا یه سوال از شما بپرسم. شما فکر میکنی که اون دختر پسر جوانی که کنار خیابون یا توی پارک دارن یه گلی میزنن، اینا قادر هستن که مصرفشون رو قطع بکنن یا متوقف بکنن؟ من همیشه میگم مگر اینکه معجزه بشه، خدا به یکشون رحم بکنه یه دفعه مسئول زندگی با اینکه توی اون دوره طلایی هستن ها. میگم مگر اینکه واقعا خدا یه معجزه‌ای بکنه در مورد یکی و مسیرش رو یه دفعه عوض بکنه. و الا در یک سراشیبی سقوط افتاده، حالا یکی بعد 5 دقیقه میرسه ته دره، یکی بعد نیم ساعت میرسه ته دره. پس در واقع با اولین بار مصرف یه چیزی توی این کله جرقه میزنه. اون چیزی که جرقه میزنه، حالا بخوایم یک کوچولو علمی تر صحبت کنیم، ترشح ماده دوپامین توی مغز هست. یعنی من دفعه اولی که یه کار لذت بخشی انجام میدم، حالا میتونه مصرف مواد مخدر باشه، میتونه حضور توی یک عروسی باشه، میتونه مصرف مشروب باشه، یه چیزی که یا اونایی که تجربهشو دارن از سونای خشک دفعه میپرن تو حوض آب سرد یا دوش آب سرد بشه، حتی این ماده دوپامین رو باعث ترشحش میشه و من یک احساس لذت میبرم. بله. هر چقدر که من حالا برگردیم راجع به اعتیاد، هر چقدر که من جلوتر میرم، اگر روز اول با اولین مصرف 100 واحد دوپامین ترشح شده توی مغز من، هر باری که مصرف میکنم این میزان کمتر و کمتر میشه. توی مرحله سوم که طرف به یه جایی میرسه گیری میکشم حالش خوب نیست، اونجاست که به جایی رسه که دیگه خبری از دوپامین نیست، طرف چه بکشه چه نکشه حالش بده و از انجام امور زندگیش عاجزه، ناتوانه. اینجاست که راه خیابون رو در پیش میره، چون نمیتونه از عهده امورات زندگیش بر بیاد. میره تو خیابون و همه این کارت و خوابایی که ما داریم میبینیم، همشون خانواده دارن، همشون پدر مادر داشتن و دارن، خیلیشون خواهر برادر دارن، ولی طرف میگه خب من تو خیابون خیلی راحت ترم. یکی دلش میسوزه بهم غذا میده، یکی دلش میسوزه بهم سیگار میده، یکی دلش میسوزه شلوار بهم میده پام میکنم. منم هیچ مسئولیتی ندارم، نه قبض آب میدم، نه قبض تلفن میدم، نه شارژ تلفن دادم، نه دغدغه مدرسه بچه‌مو دارم، نه دغدغه نون پنیر صبحونه‌مو دارم. همینجوری واسه خودم دارم گلخی زندگی میکنم و متاسفانه این اتفاق میفته. یا یه گدایی میکنم یا یه چیزی کش میرم میبرم میفروشم یا ضایعات جمع میکنم میبرم میفروشم که پول موادمو تهیه کنم. این دیگه میرسه به مرحله سوم. دقیقاً اون چرخه معیوب. یه پاراگراف دیگه بخونم از این کتاب پایه. میگه ما به عنوان معتاد کسانی هستیم که مصرف هر گونه مخدری که افکار و احساسات را تغییر دهد در هر قسمت زندگیمان تولید اشکال میکند. بیماری اعتیاد به مراتب فراگیرتر از مصرف مواد مخدر است. بسیاری از ما معتقدیم که این بیماری مدت‌ها قبل از اولین بار مصرف در ما وجود داشته است که همون بحث ژنتیک میشه. یه کوچولو راجع به این پاراگراف توضیح بده که مصرف هر گونه ماده مخدری که افکار و احساساتمون رو تغییر میده. اینجا اگه بخوام از تجربه‌ام باز بگم، باید بیماری اعتیاد رو از معتاد یه مقدار فاصله بگیرم. آره، چون این یه مقوله است و بحث معتاد یه مقوله دیگه. یه بخش کوچیکی از بحث بیماری اعتیاد میشه مصرف مواد مخدر. در واقع خود بیماری اعتیاد یه غول خیلی بزرگیه که یه قسمت کوچیکیش مصرف مواد مخدر. یعنی تو میگی که بیماری اعتیاد یه طیفی از رفتارهای ضد اجتماعی و ناهنجار و حالا هر اصطلاح دیگه که داره که مصرف مواد مخدر یک دونه از این رفتارهاست. دقیقاً. و البته اصلیش یعنی ویترین کار مصرف مواد مخدر. در واقع مواد مخدر در پوش یا سرپوشیه روی این تا زمانی که معتاد مصرفش میکنه. وقتی که معتاد قطع مصرف میکنه تمام اینا دهن باز میکنه. خیلی از این ناهنجاریایی که داریم ازش صحبت میکنیم دهن باز میکنه. میتونم بگم که مصرف مواد مخدر ویترین بیماری اعتیاده. به نوعی میشه اینجوری. یعنی من تا زمانی که مصرف نکردم نمیدونم که در درون من چه آشوب و تلاطمی هست. دقیقاً. تازه بعد از مصرف اون میفهمم که من یه وسواسی داشتم منجر به
زایش افکار جدید شده، منجر به شلوغی ذهنم شده، شلوغی ذهن منجر به اضطرابم شده و من برای اینکه درون خودم رو به آرامش برسونم در دنیای بیرون از خودم دنبال یه چیزی گشتم که منو به آرامش و ثبات برسونه. حالا یکی با مصرف ماده مخدر، یکی با مصرف الکل، یکی با مصرف سیگار، یکی با همین گوشی که الان به هر حال چند سالیه باب شده و انواع و اقسام رفتارهای اعتیادی. ببین در واقع اساسا اگه بخوایم به این موضوع نگاه بکنیم، واقعیت اینه که انسان ذاتاً زیاده خواه دیگه، اینو لذت طلب از اون زیاده خواه و این زیاده خواهی خب زیربناهای خاص خودش رو داره که یکیش هم همون حالا لذت طلب بودن و خیلی از نواقصیه که به نوعی زندگی ما رو تحت شعاع قرار میده. مصرف مواد مخدر یه درپوش روی ایناست. به محض اینکه من مصرف مواد مخدر رو قطع میکنم، تازه اینا دهن باز میکنه، تازه اینا شروع میکنه. اینجا دقیقاً اون جاییه که من لازمه برای موندن توی ترک و توی ادامه مسیر به یه چیزی پناه ببرم که بتونه اون قدرت اون چیز بیرونی که داری ازش صحبت میکنی رو پر بکنه. من اون موقع با الکل پرش کردم، اون موقع با مواد مخدر پرش کردم، خیلی جاها به قول شما با پرخوری پرش کردم، با گوشی پرش کردم. اینا دقیقاً چیزاییه که میتونه بعد از قطع مصرف مواد مخدر بیاد رو. اینی که بعضی‌ها بعد از قطع مصرف میرن سراغ، حالا اصطلاحا میگن به یه سمتی قش میکنن، یکی افراطی کار میکنه، یکی افراطی ورزش میکنه، یکی افراطی درس این میکنه. دقیقاً همون جنبه بیماری اعتیاده که داریم ازش صحبت میکنیم. یعنی ماده مصرفیشو فقط عوض کرده، فقط ماده مخدر رو گذاشته کنار، به جاش داره افراطی ورزش میکنه، بله. به جاش داره افراطی کار میکنه. یه قسمت دیگه از این کتاب به ما میگه که عدم توانایی ما در کنترل و مصرف مواد مخدر یکی از علائم بیماری اعتیاد است. عدم توانایی ما در کنترل و مصرف مواد. اساسا ما چیزی به نام کنترل داریم تو مصرف مواد. ما میتونیم کنترل شده مواد مصرف کنیم؟ اصلا کسی میتونه این کارو بکنه؟ والا کسی رو من نمیدونم، من اینجا از خودم باید صحبت بکنم. دیدی؟ من ندیدم، در واقع ندیدم. شاید افرادی باشن که حالا مثلا ماهی یه بار، 2 ماهی یه بار، سالی یه بار این کار رو انجام بده، ولی من فکر میکنم با توجه به تجربه چندین ساله خودم، چه تو مصرف چه توی دورانی که الان دارم طی میکنم، باید بگم که ندیدم. از نظر من این افراد هم معتاد هستن، فرقی نمیکنه، سر 1 ماه خمار میشن. من داشتم دوستایی که اینو توشون دیدم. یعنی مثل معتادی که روزی 1 بار یا 2 بار خمار میشه، این آدم ماهی 1 بار یا حتی سالی 1 بار. دقیقاً. یادم یه نفر رو تعریف می‌کردی که سالی 1 بار. دقیقاً همینطوره. یه کوچولی ازش تعریف دقیقاً. خب سر همون تایمی که میرسه بدن اون رفلکس رو داره، یعنی منتظر، یعنی 1 سال تحمل میکنه تا برسه به اون ماه 12 و مصرف رو انجام بده. اون دوستت که میمد پیشت برای اتفاقی که آره من یه دوستی داشتم که خب حالا میگم معمولا سالی 1 بار میومد پیش من مصرف میکرد و خیلی جالب بود. شب عید به شب عید، آره شب عید به شب عید میومد پیش من، مواد مصرفیشو میگرفت، میومد مصرف میکرد، میرفت دوباره تا سال دیگه. یعنی میومد مثلا 5 روز 10 روز یه هفته با هم مصرف میکردید، رفت تا سال بعد. بعد این روند چند سال ادامه داشت؟ تا زمانی که با هم مصرف می‌کردیم، تا زمانی که با هم مصرف می‌کردیم، فکر می‌کنم یه چیزی حدود همون 10 سالی شد که این اتفاق می‌افتاد، بود با من بود. بعد از اون دیگه من ندیدمش و اون چیزی که حالا شنیدم فکر می‌کنم که متاسفانه درگیر شده، اونم حالا دیگه از اون سالی 1 بار شده روزی 1 بار و روزی چند بار. بچه‌های انجمنی این مواقع یه دعایی دارن، میگن که انشالله خدا نجاتش بده، چون هممون به نوعی معتقدیم که واقعا زمانی که خداوند اراده نکنه کسی نمیتونه از این مخمسه خلاص بشه. یه قسمت دیگه از کتاب میگه که دانستن این مطلب که مشکل ما یک بیماری است و نه یک ضعف اخلاقی، بار سنگینی را از رو دوش اکثر ما برمی‌دارد. این که واقعا ضعف اخلاقی، بیماری یا ترکیبی از هر دوه،
این خط یا این جمله از کتاب خیلی جالبه و یه جمله‌ایه که به خود من خیلی کمک کرد، چون من واقعا قبل از اینکه این رو بخونم و درکش بکنم فکر میکردم که من چقدر آدم بدیم. یعنی فکر می‌کردی ضعف اخلاقی؟ دقیقاً فکر میکردم که من چه مشکل اساسی و بزرگی دارم، چرا درگیر این موضوع هستم، چرا این موضوع رو اینقدر داره منو اذیت کرد و سالهای سال باش درگیر بودم و کمکم کرد، به نوعی سوقم داد به سمت اینکه ببینم چیه و یواش یواش توی مسیری که اومدم جلو متوجه شدم که این داستان بیماریه و حالا بحث ژنتیک بودنش یه موضوعه و بحث این که تأثیر محیط در واقع خیلی روی این بحث ژنتیک تأثیر مضاعفی داشت. تو شرایطی من زندگی میکردم که خیلی دور و برم بود و این خیلی متاسفانه تأثیرش روی من زیاد بود. در ادامه میگه که ما مسئول بیماری خود نیستیم، اما مسئولیت بهبودی خود را بر عهده داریم. چرا مسئول بیماری خودمون؟ خب این دقیقاً پیرو همون صحبتی که الان کردیم. من واقعا تو فرآیند آفرینشش هیچ نقشی نداشتم. ببین شرایط جامعه خیلی تأثیر داره، مضاف بر این که این موضوع قطعاً نگم من چون در رابطه باهاش اطلاعات و آگاهی اونجوری ندارم، بحث ژنتیک بودنش هست، ولی واقعیت اینه که اگر من بخوام این واقعیت اصلی داستان و موضوعمون اینه، اگر من بخوام به این فکر کنم که این بیماری از کجا اومده، چجوری اومده، از اصل قضیه غافل میشم. تفکر من نسبت به این جمله یعنی اینه، تو میگی که کاری نداشته باش از کجا اومده، اصلا اهمیتی نداره، بپذیر که هست. حالا برای کنترل و درمانش من درگیر این موضوع هستم، از الان به بعد چه کار باید براش بکنم. این چیزی که اهمیت داره در واقع اینه دیگه، اون چیزی که گذشته. این که من بخوام بهش بپردازم تمام انرژیم صرف اون موضوع خواهد شد و من از اصل قضیه غافل میشم. من از لابلای صحبت‌های تو و حالا اون چه که تو لابلای کتابای روانشناسی خوندم اینو متوجه شدم که اول این بیماری حالا تو حوزه روانشناسی و روانپزشکی ازش تحت عنوان اختلالات اضطرابی یاد میشه. قسمت اعظم این بیماری ژنتیک هست و چیزی که این ژن رو فعال میکنه محیط هست. یعنی من از صحبت‌های تو متوجه شدم تو همین تجربه رو داشتی که این ژن در تو بوده و محیط باعث فعال شدن اون ژن شده. شاید اگر یکی مثل تو مثلا توی کشوری مثلا فنلاند زندگی میکرد که حالا فکر میکنم اونجا ماده مخدر نیست چون اصلا اون ور دنیاست، هیچ وقت جلو چشمش نمیدید، هیچ تجربه ازش نداشت، کسی جلوش نکشیده بود، از نزدیک باش آشنا نبود. اگر بیماری اعتیاد هم یه جوری دیگه فعال بود توی حوزه دیگه میرفتی اونو چه میدونم. خب طبیعتا اونجا الکلی میشدن. این معتاد پس محیط مؤثر 100%. من میخوام اینو بگم راهش رو پیدا میکنه. تو هر محیطی که باشه متناسب با محیط راه برون رفت از اون موضوع سر اینه که من قراره از بیرون کلم رو آروم بکنم یا به یه نوعی ساکتش بکنم. حالا این میتونه با مواد مخدر باشه، میتونه با الکل باشه، میتونه با کار باشه، میتونه با رفتارهای غلط جنسی باشه و هر چیزی میتونه باشه. برای همینه که میگم بیماری اعتیاد یه بیماری گسترده‌ایه، یه بخش کوچیکش مواد مخدره که حالا متاسفانه توی اذهان مردم و عموم اینطور به نظر میرسه که تا میگن اعتیاد معتاد مواد مخدر، در صورتی که با تجربه‌ای که من کسب کردم توی این مدت اصلا اینجوری نیست. خیلی آدم‌ها اصلا مواد مخدر مصرف نمی‌کنن ولی در واقع دچار بیماری اعتیادن. بیماریشون ولی به شدت فعاله. به شدت فعاله، انواعش فرق میکنه، نوعش فرق میکنه و اصلا براشون هم قابل قبول نیست. برای آدم معتاد هم قابل قبول نیست. آدم معتاد هم تا یه جایی به قول معروف دیگه وقتی له و لورده میشه، در به داغون میشه، قبول میکنه و یا به این موضوع اقرار میکنه. اینه که توی مسائلی مثل کار یا خیلی از روابطی که من به صورت افراطی انجامش میدم خیلی دیر به اون نقطه اصطلاحاً عجز میرسم. اینه که نمیگذاره این اتفاق بیفته. یه خط خیلی جالب تو این کتاب نوشته، اینم باید بخونم برامون یه توضیح بده. نوشته که بسیاری از ما سعی کردیم که به صرف اراده مصرفمان را قطع کنیم. مثلا من اراده کنم که مصرفم رو قطع بکنم،
اما این راه حل موقتی بود. عاقبت متوجه شدیم که اراده تنها نمیتواند در دراز مدت کارایی داشته باشد. ما راه حل های از قبیل روانپزشکان، بیمارستان ها، مراکز بازپروری، روابط عاشقانه، شهرهای تازه و مشاغل جدید رو آزمایش کردیم. به هر دری که زدیم با شکست مواجه شدیم. کم کم متوجه شدیم که برای موجه جلوه دادن خرابی هایی که مواد مخدر در زندگیمان به بار آورده، از چه حرف های بی ربطی به عنوان دلیل استفاده کرده ایم. من یه چیزی خدمتت بگم مسعود جان، اونم اینه که باز دارم از تجربه شخصی خودم صحبت میکنم. از معتاد با اراده تر ندیدم من، علی‌رغم اون چیزی که میشنویم. من خودم پدرم، خدا بیامرزه همه اموات رو، خدا رحمتش کنه، من پدرم همیشه به من میگفتش که یه جو اراده، یا اینو خیلی ما شنیدیم، همه میگن یه جو اراده نداری. من به خاطر اینکه ثابت کنم که این اراده رو دارم، گاهن به صورت مقطعی قطع مصرف میکردم. بعد از یه مدتی چون راه بعدی رو، قسمت دوم رو بلد نبودم، آره دقیقاً این اراده که تموم شد، چند مدت مثلا یه هفته 10 روزی که میگذشت میگفتم من که اراده دارم، پس تونستم، پس من معتاد نیستم، و دوباره برمیگشتم سر خونه اول و ادامه بازی رو میرفتم جلو. این داستان متاسفانه اینجوریه که ما فکر میکنیم که داستان اینه که من مثلا اراده ندارم، در صورتی که ما اراده خیلی قوی هم داریم و خیلی راحت میتونیم این مسئله رو قطع مصرف کنیم، ولی راه داره. یعنی نصف راه اراده و قطع مصرفه. قطع مصرف نصف راهه، تاکید میکنم نصف راه، آره نصف بقیه راه. و برای موندن توی این پاکی یا به نوعی قطع مصرف لازمه که من یه کارایی رو انجام بدم. این انجام دادن این کارهاست که میتونه استمرار بده به اون پاکیه. و حالا اگر این کارها رو انجام ندم، فقط صرف اراده باشه، قطع مصرف خیلی زود تموم خواهد شد و دوباره من برمیگردم سر خونه اولم، چون تجربهش کردیم و خیلی ها که انجام دادن این تجربه رو دیدن. اینه که قدم به قدم باید بریم جلو. درسته اولین راه و اولین قدم قطع مصرف، ولی بعد از اون چی؟ اتفاقاً دوستانی که مراجعه میکنن به مجموعه ترجمه زندگی برای ترک اعتیاد و قطع مصرف مواد مخدر، من اولین صحبتی که باشون میکنم همینه. میگم که عزیزی که اعتیاد خودش رو در اصطلاحاً ترک کرده یا مصرف مواد خودش رو قطع کرده، دقیقاً مثل کسیه که آلوده شده بود، کثیف شده بود، رفته همون دوش گرفته، تمیز شده، موهاشو سشوار کشتن، صورتشو اصلاح کرده، یه دست لباس خیلی تمیز تنش کردن. خب این تازه اول راهه. حالا من چطوری اون بهداشتم رو نگه دارم؟ چجوری رعایت بکنم؟ چطوری همیشه تمیز بمونم؟ از چه راهی همیشه لباسام تمیز باشه، مرتب باشه و اون آرستگی ظاهری رو داشته باشم؟ اینجاست که تازه من باید راهی رو پیدا بکنم که خیلیه که رفتم و سال پاکم ازشون یاد بگیرم، استفاده کنم، برم دنبالشون ببینم اونا سراغ چی رفتن، منم راه اونا رو ادامه بدم، به همون ترتیب منم بتونم پاک بمونم. دقیقاً لازمه. یه جنبندی بخوام تا اینجا بکنم دوستان، ما به این نتیجه رسیدیم که بیماری اعتیاد یه طیف گسترده‌ای از اختلالات اضطرابیه. توی انجمن‌های 12 قدمی اسمش گذاشتن بیماری اعتیاد، چون اونجا صحبت علمی و روانشناسی و مذهبی و چه میدونم جامعه شناسی اینها ممنوعه، به خاطر اینکه از اقشار مختلف جامعه توی کلاس‌ها حضور دارن. خیلی ساده و روون صحبت میکنن که همه متوجه بشن، بحثای علمی اینا رو نمیکنن. به همین دلیل اسمش گذاشتن بیماری اعتیاد، ولی در واقع یه طیفی از اختلالات اضطرابی هست که من در درون خودم اضطراب دارم و علتش هم شلوغی ذهنم است و باز علت اون شلوغی ذهنم وسواسیه که از قبل نسبت به یک چیزهایی داشتم، حساسیت‌های بجای یا بیجایی بوده که من نسبت به خیلی هم مسائل داشتم، باعث شلوغی ذهنم شده. این شلوغی ذهنم میاد درون منو با اضطراب آغشته میکنه و من تبدیل میشم به یک فرد مضطرب. اگر خیلی پیشرفت کنه این بیماری من، آهسته آهسته من صداهایی رو توی ذهن خودم میشنوم. اینی که رامین جان تو بعضی وقتا هم صحبتات میگی که توی سرم یه صحبتی هست، یه نفر کلم داره با من صحبت بکنه، یه گفتگوی درونی خیلی سریع دارم، میخوام یه اشاره داشته باشم به این.
که اگر عزیزی هست که دچار همچین وضعیتی هست و احساس میکنه یا فکر میکنه یا میفهمه اینو، یا چجوری بگم، به این درک رسیده که توی سرش گفتگوهایی هست که عاجز از کنترل کردنش. اینا علائم، یه بخشی از اینها علائم بیماری هست به نام اسکیزوفرنی. نمیخوام اینجا بحث علمی رو بندازم، ولی همون ابتدا به ساکن میشه با مراجعه به یک روانشناس بالینی یا روانپزشک قسمت عمده ای از این اختلالات اضطرابی رو کنترلش کرد یا درمانش کرد یا همونجا متوقفش کرد. این تعریفی بود که ما از اعتیاد یا بیماری اعتیاد داشتیم. راجع به معتاد هم گفتیم. معتاد کسیه که نمیتونه ماده مصرفی خودش رو کنترل شده مصرف بکنه. معتاد کسیه که دچار بیماری افراط و تفریط هست. معتاد کسیه که به ناچار یا از سر تفنن، خیلیا به ناچار، یه عده از سر تفنن میرن یک چیزی رو استفاده میکنن و به واسطه یه درک لذتی که ازش دارن نمیتونن فراموشش کنن و توی مغزشون تجربه اون لذت هست و دوباره میخوان که تکرارش بکنن. حالا یکی میبینیم مثل دوست رامین سالی یک بار اونو تکرار میکنه، 10 سال 15 سال این فرآیند ادامه داشته، بعد اون سالی یک بار میشه 6 ماه یه بار، بعد 3 ماه یه بار، ماه یه بار، هفته یه بار، هر روز یه بار. یه نفر میبینی نه، اون اختلال اضطرابیش انقدر قویه، انقدر ذهن این آدم شلوغ هست، انقدر نفرات مختلف توی مغز این آدم دارن حرف میزنن که با اولین مصرف مغزش ساکت میشه، اون شلوغی ساکت میشه و به خیال خودش خوب شده. دوباره فردا اثر ماده مخدری که از بین میره، دوباره میگه خب حالا من که حالا هیچکی دور و برم نیست، کسی هم که نمیدونه، منم که معتاد نیستم، حالا یه بار اینو مصرف کردم برم یه بار دیگه هم استفاده بکنم، کسی نمیدونه که. فردا دوباره به امیده که این مغز ساکت بشه، شلوغی این سر از بین بره، دوباره میره یه کوچولو مصرف میکنه. دوباره پس فردا اثر اون ماده از بین میره. این روند هی ادامه داره و اوایل هیچ کس فکر نمیکنه که خب معتاد شده. میگه نه من که معتاد نیستم، من اصلا معتاد نمیشم، آقا من کجا، اعتیاد کجا، فلان. ولی هر روز داره اون کارش رو تکرار میکنه. تکرار باعث میشه دیگه. دقیقاً مثل این میمونه که تو یه گم شده ای رو هی دنبالش کنی و بالاخره یه جا پیداش که میکنی آروم میگیری و هر روز دنبال این گم شده هی تکرار و تکرار و تکرار. این باعث میشه که در واقع روح و روان و عرض به خدمت شما جسم من درگیر میشه و عادت میکنه. اعتیادم یا جور عادت دیگه، تکراری که با انکار همراهه. من منکر این قضیه هستم که آقای ماده مخدر من زورم این نمیرسه، من نمیتونم اینو کنترل کنم. یه چیزی من اینجا اضافه بکنم، میخواستم اینو بهش اشاره بکنم. بیماری اعتیاد یعنی یک خیلی معانی داره. یعنی اگر بخوام بگم بیماری اعتیاد یعنی عدم تعادل، بیماری اعتیاد یعنی نمیدونم افراد، همه اینا درست، ولی واقعیت اینه که بیماری اعتیاد یعنی عدم آگاهی. اون چیزی که اتفاق میفته عدم آگاهیه و اینکه من رو از همون ابتدا آگاه نکردن، با موضوع آشنا نبودم، فکر میکردم یه جور تفریحه. میدونی میخوام اینجوری بهت بگم که یه چیز خیلی عادی توی جامعه ولی مخرب. در طول زمان نگاه که میکنی میبینی تخریبش رو میگذاره و گذاشته. یعنی که هیچ آگاه سازی نبوده. وقتی من در رابطه با اینا آگاه میشم، یواش یواش من امروز اینجوری که 20 سال پیش فکر میکردم، 30 سال پیش فکر میکردم دیگه نگاه نمیکنم. من امروز متوجه هستم که وقتی پرخوری میکنم چه اتفاقی میفته. من امروز متوجه میشم که وقتی غیبت میکنم چه اتفاقی میفته. وقتی حسادت میکنم چه اتفاقی میفته. وقتی دنبال تایید هستم چه اتفاقی میفته. و خیلی از اینا که حالا خیلی زیاده اینا درگیر میکنه من اینا رو امروز فهمیدم. و امروز فهمیدم که اگر توی 9 سالگی رفتم سیگار کشیدم دلیلش چی بود؟ اون موقع نمیدونستم. حالا واقعا کشیدی 9 سالگی؟ دقیقاً. خیلی زود شروع کردم. آره دقیقاً. دوم دبستان بودم فکر میکنم، سوم دبستان. در واقع اینجوریه. اون موقع من نمیدونستم که به خاطر تایید من دارم این کار رو میکنم. کشیدی که میخوام اینو بزرگ شدم. دقیقاً تایید شم. زودتر بزرگ تایید شم، بله. و حالا ریشه هاشو کاری ندارم، داستانه روان شناسیشو و روان پزشکیشو کاری ندارم، ولی واقعیت ایناست. میبینی به خاطر عدم آگاهی من خیلی کارها رو کردم
به غلط متاسفانه، که نتیجهش خب بالاخره تخریبا و اتفاقاتی که افتاد ها کاری باش ندارم، بالاخره یه فعل غلطه دیگه. فعل غلطه، یعنی اصلا نمیشه کاریش کرد. چه با آگاهی انجام میشه چه تموم شد و رفت. اینی که این عدم آگاهی، من فکر برای خود من این اتفاق افتاده. حالا اینکه حالا توی اون سن چه آگاهی میتونست به من برسه که من حالا این کار رو انجام بدم یا ندم، اون یه بحث دیگه است. میگن که زندگی هر کسی میتونه 2 تا نیمه داشته باشه. نیمه اول زندگی میکنیم، از یک جایی به بعد متوجه میشیم که افکار نیمه اول ما به درد نیمه دوم زندگی ما نمیخوره. یعنی اون مسیری که تو نیمه اول اومدیم با اون دستبرداری که اومدیم نمیتونیم در نیمه دوم زندگی خودمون طی تعلیق بکنیم. اینجا یه نقطه روشنی هست و باعث میشه که من آبستن یک حادثه بشم، آبستن این حادثه بشم که بشینم فکر بکنم و از اون جلد نیمه اول خودم بیام بیرون با یک تفکر جدید، با یک نگرش جدید، با یک بینش جدید، با یک خردمندی جدید پا به نیمه دوم زندگی خودم بذارم. اینو تو یه خط توی این کتاب نوشته رامین جان، من اینو بعد میخونم راجع به اینم خود صحبت کنم. میگه که ما دریافتیم که هیچ راهی جز تغییر کامل طرز تفکر قبلی خود نداریم. یعنی به یک جایی رسیدم من که دیگه دیدم من با اون طرز تفکر دیگه نمیتونم بقیه‌شو ادامه بدم، این دیدگاه من البته، و الا دوباره مصرف خودت رو شروع می‌کنی. اگه من اون طرز تفکر کار میکرد که به اون نقطه نمیرسیدم. اون طرز تفکر منو رسون پای بساط. پای بساط که بهترین جاش بود. گرفتاری ها و بدبختی هایی که توی سالهای متمادی اتفاق افتاد. نه منظور پای بساط یعنی که شروع و دیگه تا آره آخرش. دقیقاً عدم اشتغال، نمیدونم حالا همه چیز از بین رفت. در واقع این حاصل همون تفکراتی بود که من داشتم. نتیجهش این شد. به یک جایی رسیدم دیگه اونا دیگه به درد من نمیخوره. نه وقتی وارد برنامه حالا به یه نوعی قطع مصرفم شدم و شروع کردم توی این مسیر حرکت کردن، در واقع اون تفکرات اصلا کارایی نداشت. یعنی اون اوایل خیلی درگیر بودم، میدیدم اصلا همخونی با هم نداره، همش من توی جنگم. ناگزیر هستم برای اینکه بتونم توی این مسیر جدید حرکت بکنم یه سری چیزها رو آموزش ببینم، یاد بگیرم، از ابتدا یاد بگیرم. من خودم همیشه یه مثالی روی این زمینه میزنم، میگم دقیقاً عین یه بچه‌ای میمونه که تازه از مادر متولد میشه. نه خوردن بلده، نه خوابیدن بلده، نه راه رفتن بلده، نه حرف زدن. زمان میبره تا دوباره این بچه رو پدر و مادر آموزش بدن. مثل همون اول که من خودم برای بار اول متولد شدم و اومدم جلو، اینا رو به من آموزش دادن دیگه. حالا درست و غلطشو کاری ندارم، محیط و جامعه اینا همه سر جای خودش، ولی وقتی که وارد این داستانم میشم لازمه که این طرز تفکر من تغییر بکنه. اگر نکنه محال ممکنه با طرز تفکر گذشتن بتونم توی مسیر جدید حرکت بکنم. 100% قطع به یقین به مشکل برمیخورم، چون با هم همخونی نداره، دقیقاً روبروی هم هستن، هیچ نتیجه‌ای نمیتونی بگیری. یکی از اون فکرایی که تو نیمه اول زندگی ما داریم، من در مورد عزیزانی صحبت میکنم که درگیر بیماری اعتیاد هستن و مصرف کننده مواد مخدر بودن یا هستن. یکی از اون مهمتریناش این بود که من میدونم من میتونم، من بهتر از هر کسی دیگه میتونم زندگی خودم رو اداره بکنم. رامین به نظرت با این طرز تفکر میشه پاک موند؟ به هیچ عنوان. من میدونم من میتونم؟ به هیچ عنوان. این احساسه در واقع، احساس دانایی و احساس توانایی. عرض کردم اگر میدونستم و میتونستم به اینجا ختم نمیشد کار، قطعا جای بهتری میبوده. بذارید من از بینندگانمون درخواست کنم که چند دقیقه تحمل کنم. من چند سال پیش از رامین عزیزم یه داستانی رو شنیدم راجع به همین من میدونم و من میتونم. اشاره میکنم رامین یادش بیاد برامون تعریف کنه. یادته گفتی که 2 تا رفیق بودن گدایی میکردن، یه جا چادر زده بودن، بعد یکشون تعریف میکرد که میگفت خمار بودیم رفتیم پول پیدا کردیم آوردیم تست کردیم، رفیقش مرده بود، بعد این گفته بود که تو اشتباه تصدیق کردی، اگه به راه من با روش من تست میکردی زنده میموندی. اینو میشه تعریف کنی؟
از اول یادت مونده چیزی تونستم یادآوری خیلی کنم؟ سال ازش میگذره. آره ما یه 2 تا رفیقی داشتیم بندگان خدا درگیر بودن و گرفتار بودن سر جریان مصرف و دقیقا همین چیزی که شما گفتی براشون اتفاق افتاد. یکیشون خیلی قدیمی تر بود، سنش هم بیشتر از اول بود. تعریف کن که اینا یه چادر زده بودن یا تو زیر نایلون زندگی توی خرابه یه بودن؟ چادری زده بودن یه جایی توی خرابه کارتون خواب بعد بودن. میرفتن اونجا گدایی میکردن، جنس تهیه میکردن و اونجا میزدن و اونجا میرن تزریق میکردن. دقیقاً. یکیشون زده بود و به قول معروف اووردوز کرده بود. نفر دوم که دوستش بود، بچه محلش بود، بهش گفت بلند شد بلد نیستی که بزنی، در می آورد و سرنگو به خودش زد. این مرده بودم خبر نداشته که این مرده. این میگفته بلند شد تو بلد نیستی، اونجا که من بهت میگم بزن. بله. خب این همون احساسیه که یک معتاد داره رسول جان. دقیقاً فکر میکنه که هیچ کس توی دایره اطرافش به اندازه خودش نه بلدن نه میتونن نه میفهمن. این یه واقعیته و به نوعی به بدترین قسمت بیماری اعتیاد هم همینه. یعنی فکر میکنم که فکر من از همه قدرتمندتر و توانمندتره. بعد اون نفر اول مرد، خدا بیامرز، خدا رحمتش. بعد نفر دوم کی مرد؟ چجوری مرد؟ نفر دومم چند سال بعدش فوت کرد. نفر دومم فکر میکرد که اون رفیقم نمیدونسته چجوری باید مصرف کنه، ولی من میدونم. چون من میدونم پس من میتونم کنترل شده مصرف. همین شده دیگه. دقیقا. من میتونم. رفته بود زده بود و تمام شده بود. تاسفانه. دوستان از این که تا این لحظه با ما بودید خیلی ازتون ممنونم. اگر تا الان کانال ما رو سابسکرایب نکردید ازتون تمنا دارم که این کار رو انجام بدید. دکمه زنگوله رو هم فشار بدید که ویدیوهای جدید ما به اطلاع شما برسه. خب حالا میرسیم به اینجا که یه نفر شروع کرده به مصرف، حالا چه دوران طلایی داشته چه دوران نقره‌ای داشته، اومده رسیده به یک جایی که واقعا دیگه خسته شده و میخواد که بذاری کنار. تکلیفش چیه؟ به کی باید مراجعه کنه؟ چیکار باید بکنه؟ این بابا چند با خودش از کجا شروع بکنه؟ اجازه بدید من 2 تا خط از کتاب پایه بخونم و از دامین بخوام که راجع به موضوع ما رو در واقع راهنمایی بکنه. میگه کمک به ما فقط در نقطه‌ای که ما بتوانیم به شکست کامل خود اقرار کنیم شروع می شود. ممکن است ترسناک به نظر برسد اما زیربنایی است که ما زندگی خود را من اشتباه خوندم. کمک به ما فقط در نقطه‌ای که ما بتوانیم به شکست کامل خود اقرار کنیم شروع می شود. ممکن است ترسناک به نظر برسد اما زیربنایی است که ما زندگی خود را بر روی آن بنیانگذاری می‌کنیم. خب رسول جان در واقع من فکر میکنم که دقیقاً کتاب داره به نکته کاملا درستی اشاره میکنه. کمک زمانی اتفاق میفته که من بپذیرم مشکل دارم. تا زمانی یعنی تسلیم و اینکه دست از انکار بردارم و بپذیرم و اقرار بکنم به اینکه مشکل دارم و نیاز به کمک دارم. تا زمانی که این اتفاق نیفته دقیقاً من توی همون چرخه من میدونم و من میتونم گیر میکنم و هیچ کمکی به من نخواهد شد. کمک زمانی اتفاق میفته که من دستامو ببرم بالا، تسلیم بشم و درخواست کمک بکنم، حالا به هر طرق و هر راهی که بلدم. من فکر میکنم که معتاد بهتر از هر کسی قطع مصرف رو بلده چطوری قطع مصرف کنه و یا پیدا میکنه. چیزی نیستش که خیلی سخت باشه قطع مصرف. مهم ماندن در قطع مصرفه. برای اون باید یه کارایی بکنه و یه آگاهی پیدا بکنه و بگرده یه راه و روشی رو پیدا بکنه که بتونه توی این مسیر باقی بمونه. بنابراین تسلیم اینجا نکته کلیدی و نقطه شروع ما هست. دقیقاً. بنابراین ما به اینجا رسیدیم که شرط اول و شرط لازم برای اینکه کسی بتونه ترک بکنه که به مرحله تسلیم برسه و اینکه با افکار گذشته خودش خداحافظی بکنه و برای رسیدن به تفکر جدید، به بینش جدید از صاحبان خرد و کسانی که اون تجربه رو دارن کمک بگیره. به قول شاعری که میگه هر لحظه که تسلیمم در کارگه تقدیر، آرامتر از آهو بیباکتر از شیرم. هر لحظه که میکوشم در کار کنم تدبیر،
رنج از پی رنج آید، زنجیر پی زنجیر. یعنی اگه با کله خودت بخوای راه بری، باز دوباره تو همون چرخه قبلی خودت گرفتار بشی. رامین جان ممنونم ازت. اگر مطلبی هست که بخوای به اون بگی؟ مطلب خاصی که پایانی نیستش، فقط میخوام بگم که به تنهایی امکان نداره و فقط با هم بودنه که میتونیم این کار رو انجام بدیم. به تنهایی اصلا امکان نداره و در نهایت اینکه خداوند قادر است کارهایی رو برای ما انجام دهد که خود قادر به انجام آن نیست. متشکرم. رامین جان ممنونم از اینکه وقت تو در اختیار من قرار دادی. متشکرم. خیلی استفاده کردم. امیدوارم که بتونیم با همدیگه برنامه‌های بیشتری تولید کنیم. دوستان از اینکه تا این لحظه ما رو تحمل کردید، وقتتون رو در اختیار ما گذاشتید، بی‌نهایت ازتون سپاسگزارم. جسارتاً اگر خودتون، عزیزانتون، اطرافیانتون کسی هست که با مصرف مواد مخدر مشکلی داره، میتونید مسئله‌تون رو، مشکلتون رو، چالشتون رو توی کامنت‌ها برامون بنویسید تا هر جا که بتونیم اطلاعاتمون اجازه بده با کمال افتخار در خدمتتون خواهیم. تا برنامه بعد، خدا نگهدار.